تبریک میگم. منم تبریک میگم. دیگه از الان رسما همسر منی. تموم شد. زهراست. الو؟ سنم تو کجایی؟ خب من دانشگاهم چی شده؟ احتمالاً هنوز خبرها بهت نرسیده. خبرها؟ چه خبری؟ امروز روز عقدمه. همه تدارکات داره انجام میشه و تو غیبت زده. آره من دارم از محضر برمیگردم خونه. محضر؟ منظورم دانشگاه بود. باشه پس میدونستی سعید هنوز نیومده خونه؟ خب حتما سر کاره، احتمالاً سرش خیلی شلوغ باشه. زودی برمیگرده خونه. آره حق با توه. زود باش خودتو برسون، من منتظرتم. باشه؟ خداحافظ.